عرض ادب و احترام خدمت همه دوستان و همراهان عزیز. امیدوارم هر کجای دنیا که هستید خوب و خوش و سلامت باشید. من مهدی شریعتی هستم و از یک روز بسیار زیبا در پاییز ونکوور دارم باهاتون صحبت میکنم. همونطوری که میبینید امروز هوا خیلی مه گرفته و جای همه شما خالی، خیلی هوای شادابیه. خدمت شما عرض شود که در روزهای گذشته چند تا تولید محتوا داشتم در رابطه با موضوع خرید اتومبیل در کانادا که خوشبختانه خیلی مورد بازدید قرار گرفت و استقبال خوبی ازش شد و بازخوردهایی که ازش گرفتم منو تشویق کرد که بقیه اطلاعاتی که در این زمینه میتونم در اختیار دوستان فارسی زبان ایرانی ها و افغانی هایی که مهاجرت میکنن به کانادا قرار بدم. امیدوارم که به درد همتون بخوره. این تجربیات و اطلاعاتی که خدمتتون دارم عرض میکنم با توجه به سابقه کاری من در کاناداست. من حدود 5 سال پیش مهاجرت کردم به کانادا به اتفاق خانواده و برای ادامه تحصیل بچه‌هامو و حدود 4 سال و نیم در تورنتو بودم که بخش زیادی از این مدت رو به عنوان مدیر فروش در یک نمایشگاه اتومبیل کار می‌کردم و الان در ونکوور که مهاجرت جدیدی داشتیم به اینجا یک نمایشگاه اتومبیل راه اندازی کردم. قطعاً برای چنین کاری شما باید مجوزهای لازم رو بگیرید و این مجوزها لازمه اینه که یه سری درس رو بخونید، قوانین کانادا رو در حوزه فروش اتومبیل، خرید و فروش اتومبیل بشناسید و حق و حقوق مشتری رو بدونید، حق و حقوق خودتون رو بدونید و بر اون مبنا بتونید کار بکنید. خب اطلاعاتی که دارم خدمتتون میدم همه اطلاعات به روزی هست و مواردی هستش که برای شما پول زیادی رو میتونه سیو کنه. ضرری نکنید، ضرر کمتری بکنید. همونطوری که در اولین ویدیوی از این مجموعه گفتم میتونید برگردید و مجدداً ملاحظه بفرمایید، اتومبیل در کانادا یک کالای مصرفیه، کالای سرمایه‌ای نیست. بنابراین شما از همون لحظه‌ای که میخرید و سوارش میشید کم کم داره ارزشش رو از دست میده و ارزشش هی افت میکنه. بنابراین خیلی طبیعیه که پولتون کم کم داره از بین میره. اما بعضی وقتا هوشمندانه تر میتونیم عمل بکنیم و از این ضرری که داریم میکنیم بهینه استفاده کنیم و در حقیقت بابت اون چیزی رو که داریم از دست میدیم واقعا یه موردی رو به دست بیاریم که کارامون را بندازه. خب اگر با این اصل کلی مشکل نداشته باشیم که خب قطعا خیلی از ایرانیایی که تازه وارد کانادا میشن با توجه به شرایط اقتصادی که تو ایران بوده و دقیقا برعکس این حالت بوده و مردم سرمایه گذاری میکردن در خرید و فروش اتومبیل، گاهی اوقات نیازی به ماشین نداشتن ولی میرفتن پولشون رو میذاشتن، چون از اون موقعی که ماشین رو ثبت نام میکردن تا موقعی که میخواستن بفروشن یه عددی اومده بود روش که به نظر من بخش زیادی از اون عدد در حقیقت اینفلیشن یا تورم بود، یعنی یک سود ظاهری بود که در حقیقت همه آدما ضرر کرده بودن. پول ملی مملکت، ارزش ریال به شدت در حال افت بود و هنوز هست و به همین خاطر هی عددا بزرگ و بزرگتر میشه، صفرای زیادتری میاد جلوش و مردم فکر میکنن دارن سود میکنن و در حقیقت خودشون هم دارن دامن میزنن به این اینفلیشن و این ضرر. ولی حالا من کاری به تحلیل های اقتصادی ایران ندارم، اینجا میخوام به شما عرض بکنم که برای اینکه پولتون رو حفظ بکنید و برای اینکه ضرر کمتری بکنید بهتر چی کار بکنید. خب اولین درسی که ما در این مورد گفتیم این بود که به هیچ عنوان دنبال خرید ماشین 0 کیلومتر نباشید. حالا این ماشین ممکنه به صورت کش نقدی خریده بشه یا به صورت فایننس، در هر دو حالتش شما ضرر بسیار زیادی میکنید و بر اساس محاسباتی که در آمریکای شمالی انجام شده حداقل به طور متوسط هر سال
به طور متوسط، البته برندهای مختلف ممکنه بیشتر یا کمتر باشه، هر سال 10% از ارزش ماشین نو کم میشه. روز اولی که شما میخرید 10% به اضافه تکسی که دارید میدید که مثلا در استان بریتیش کولومبیا 12%، 22% رو در حقیقت همون روز اول از جیبتون بدونید رفته. تا پایان سال اول 10% دیگه، پایان سال دوم 10%، همینطوری تا سال پنجم که یه چیز حدود 50% و خورده 60% از پولتون از بین رفته. حالا هر چقدر ماشین گرونتر بخری، خب در طول این 5 سال پول بیشتری رو از دست دادی و در مقابلش چی به دست آوردی؟ یه ماشینی رو به دست آوردی که نیازهای زندگی تو قرار بوده برطرف بکنه. حالا اگر اون سرمایه‌ای که داری میذاری برای خرید اتومبیل سرمایه‌ای بوده که تمام سرمایه‌ت بوده، خب در حقیقت ضرر کردی دیگه. یه موقع است نه، شما اینجا پول خوبی داری در میاری، درآمد خیلی خوبی داری، وای نات به قول کانادایی ها، برو حتما ماشین خوب بخر، لذتش رو ببر، اشغالش رو بکن. ولی روی صحبتم با دوستان عزیزیه که تازه از ایران اومدم در رابطه با خرید اتومبیل نو، که توصیه اکید دارم که اصلا ماشین نو نخرید. ماشین نو رو اونایی که در کانادا هستن میرن لیز میکنن، اونایی که صاحب بیزینس هستن، چون میتونن هزینه های لیز رو در هزینه های شرکتشون لحاظ کنن و به این ترتیب انگار ماشین رو دارن مجانی سوار میشن، انگار از جیب دولت دارن سوار میشن، از پول خودشون نمیدن، از تکس دارن میدن. بنابراین ایده بسیار خوبیه برای صاحبای بیزینسی که اینجا سالیان سال دارن کار میکنن و مطمئنن که میتونن سالی مثلا 100-150,000 دلار، 200,000 دلار پول در بیارن. خب اونا به دردشون میخوره که برن بر همون مبنا یه ماشین نو رو لیز کنن و لذت ببرن. ولی برای من و شمایی که تازه اومدیم کانادا، بهترین ایده خرید اتومبیل دست دوم. خرید اتومبیل دست دوم داستانهای بسیار زیاد و پیچیده‌ای داره که من نمیخوام این لایو امروزم رو خیلی طولانی بکنم، فقط خلاصه چند مورد رو خدمتتون عرض میکنم. مهمترین نکته‌ای که باید یادتون باشه، چون شما کسی رو اینجا نمیشناسید، به هیچ عنوان تحت هیچ شرایطی، حتی اگر ماشینی رو دیدید نصف قیمت دیلرشیپ به شما شخصی که نمیشناسید داره میفروشه، بدونید داره کلا سرتون میذاره. این ماشین یه مشکل بزرگی داره که چند برابر اون پولی که دارید میدید باید خرجش کنید تا آماده بشه تا بتونید باهاش رانندگی بکنید. بنابراین سراغ ماشینایی که پرایوت سلر داره میفروشه و شما اون پرایوت سلر رو نمیشناسی، به هیچ عنوان نرو، هر چقدر هم قیمتش مناسبتر از قیمت مارکت باشه. ببینید ماشین اینجا ماشین دست دوم، حالا یه ماشین خاص، یه ارزش ذاتی در خودش داره که بر اساس میزان کیلومتری که حرکت کرده، بر اساس سن و سالش، بر اساس میزان تصادفش و یه سری از فاکتورهای دیگه خود مارکت تصمیم میگیره. دیلرشیپ تصمیم نمیگیره که این قیمت چقدر باشه. دیلرشیپ هم مثل شما میره از آکشن ماشین رو میخره، ولی خب بر اساس تجربیاتش و سوابقی که داره و اطلاعاتی که در مورد ماشین داره میره بهترین نوع ماشین رو انتخاب میکنه. بعد باید بیاد اون ماشین رو بر اساس قوانین استان بریتیش کولومبیا یا هر استان دیگه‌ای تازه سیفتی کنه. یعنی چی؟ یعنی باید بدی یک مکانیک، این مکانیک نقاط بسیار زیادی هست، مثلا بعضی استان ها 50 نقطه، بعضی جاها 100 نقطه، نقطه مختلف ماشین رو باید کنترل کنن، چک کنن، گزارش ازش تهیه کنن و بعد اگر چیزی پایین تر از اون گزارش باشه اون رو باید عوض کنن. به طور مثال یکی از این مواردی که باید چک بشه ترمزهای ماشینه. ترمز ماشین اگر از یه حد استانداردی پایین تر باشه باید پدز و روترزش عوض بشه و نو بشه. لاستیک ماشین اگر از آجش از یه حدی کمتر باشه باید اون لاستیکا نو بشه. و میگم 50-60 نقطه مختلفه از نظر اینکه آیا ماشین روغن ریزی داره یا نداره و در چه نقاطی هست، تمام اینا چک میشه و یک گزارش تهیه میشه به نام اینسپکشن ریپورت. بنابراین دیلرشیپ مسئول بابت اون کار و اگر خدایی نکرده دیلرشیپی باشه که این کار رو نکرده باشه، شما به عنوان مشتری این حق رو داری که به سازمانی مراجعه بکنی که اسم این سازمان
در استان بریتیش کلمبیا VSA هست و در استان اونتاریو آنویک. البته استانهای دیگه هم ممکنه داشته باشه، من چون نبودم توشون اطلاعات اونجا رو ندارم، ولی با یه سرچ ساده میتونید پیدا کنید، میتونید به اونجا مراجعه کنید و اگر موردی رو پیدا کنید که دیلرشیپ سر شما کلا گذاشته باشه، به راحتی اونا ماشین رو میتونن برگردونن، جریمه سنگینی میکنن دیلرشیپ و پول شما رو برمیگردونن و در حقیقت یکی هست که مراقب شما هست و ازتون و از پولتون مراقبت داره میکنه. بنابراین توصیه شدید دارم که به هیچ عنوان از پرایوت سلری که نمیشناسید خرید نکنید. یه موقع از یه دوستی آشنا اینجا دارید، میدونید 10 سال این ماشین رو داره سوار میشه، حسابی هم بهش رسیده، تصادف هم نداره، کیلومترش هم واقعیه، دستکاری نشده و طرف هم داره به شما لطف میکنه که این ماشین میده که کارتون را بیفته، چرا که نه، آدم تشکرم میکنه. ولی کسی که نمیشناسین به هیچ عنوان این کار رو نکنید، چون تعداد زیادی از این افراد دلال هستن، دلال های غیرقانونی، کرب سایدر هستن از نظر دولت کانادا. اونا در حقیقت دارن کار غیرقانونی میکنن، ماشینایی که نباید توی خیابون باشه چون سیفتی نداره اونا رو دارن میفروشن و شما رو به مشکل زیادی خواهند انداخت. بنابراین توصیه اصلیم اول برای خرید ماشین دست دوم اینی که به نمایشگاه مراجعه کنید. حالا چند تا سایت هست برای اینکه شما قبل از اینکه به نمایشگاه مراجعه بکنید، اگر کسی رو نمیشناسید، چند تا وبسایت هست که شما میتونید یه ایده کلی در رابطه با اون نوع ماشین خاصی که میخواید بخرید داشته باشید، که مهمترین و معروفترینش در کانادا autotrader.com هست، autotrader.com، که شما میتونید به این وبسایت مراجعه کنید، نوع ماشین خاصی که میخواید رو اسمش رو سرچ کنید، سن و سال، مثلا سال 2012 رو دنبالش میگردید، 2013 رو میگردید، 2015 رو میخواید، اینا رو با هم مقایسه کنید، براتون میاره، میگه فلان دیلرشیپ اینو داره با این قیمت، فلان دیلرشیپ با این قیمت، کیلومتراش اینه، این کارا روش شده، این آپشن ها رو داره، اینا رو نداره، تمام اینا رو میذارید. شما باید یک گزارشی برای خودتون تهیه کنید، مثلا اگر کسی دنبال رفور 2015 میگرده، میره در autotrader.com و توی منطقه خودش تا شعاع 50 کیلومتری هرچی رفور، تویوتای رفور 2015 است رو براش میاره، همه اینا رو با هم دیگه مقایسه میکنه، رنگاشو میبینه، مدلاشو میبینه، آپشناشو میبینه و یه گزارشی تهیه میکنه و بعد بین اینا تصمیم میگیره. توی این اوتو تریدر ممکنه پرایوت سلر هم آگهی زده باشه که بغلش نوشته این پرایوت سلر هست، خب میتونی با هم دیگه مقایسه بکنیم، ولی توصیه اینه که بری سراغ دیلرشیپ. بعد دیگه شما میدونیم مثلا 2015 رفور رنج قیمتیش بین مثلا X تا Y، در بهترین حالت X، در بدترین حالت Y، خب ولی شما میری سراغ اون کسی که به شما آفر بیشتری میده، میگه خب آقا، یکی میاد میگه آقا این ماشینو میخری، اینجا رفتی بیرون دیگه هر اتفاقی افتاد به عهده خودت، من دیگه کاری ندارم. یکی دیگه میگه نه، شما سوار میشی میری، تا 3 ماه آینده اگر روی نقاطش ایرادی افتاد من مسئولم، برگرد بیا پیش خودم، خودم انجام میدم، هزینه هم ازت نمیگه. یکی دیگه میاد میگه که آقا من علاوه بر اون 6 ماه هم بهت وارانتی میدم، موتور، گیربوکس، دیفرنسیال، نمیدونم موارد مختلفش رو گارانتی میکنم تا 6 ماه آینده اگر اتفاقی افتاد اینقدرش رو من هزینه میکنم برات. اینا خدمات جانبیه که باید ببینی کدوم یکی بهتر به شما سرویس میدن و بعد بری سراغ اون. بنابراین جمع‌بندی بخوام بکنم صحبت عرایض امروزم، و دوستان عزیزی که به تازگی وارد کانادا شدید، از وبسایت های مثل autotrader.com یا cargurus که cargurus.com، این دوتا مرجع بسیار خوبی هستن که شما تحقیقاتتون رو انجام بدید و بعد دیلرشیپ مورد نظرتون و ماشین مورد نظرتون رو انتخاب کنید و برید سراغش، وقت بگیرید برید. بعد اون موقع است که دیگه شما به عنوان یه آدم با یک فروشنده تا
طرف هستی که توی حرف زدن و روابطی که بین شما و اون فروشنده یا اون نمایشگاه به وجود میاد اعتماد میکنی که آیا از اینا بخرم یا داره با هم زبون بازی میکنه، داره کلا سرم میذاره. که خوش خب خدا شکر اینجا چون دیلرشیپ ها زیر نظر وی اس ای کار میکنن یا در اونتاریو زیر نظر آنویک کار میکنن، این اتفاق به ندرت میفته و کسانی که توی دیلرشیپ ها کار میکنن از ترس اینکه یه موقع مورد بازخواست یا مؤاخذه قرار نگیرن سعی میکنن که حقوق مشتری رو واقعا رعایت بکنن. ولی با این حال برای جمع‌بندی مطالب امروز عرض کنم که بهترین حالت برای کسی که تازه اومده کانادا اینه که فعلا در حال حاضر یه ماشینی رو که توانایی خریدش رو داره و پول زیادی رو از دست نمیده به عنوان یه ماشین دست دوم پیدا کنه یا دیلرشیپی که میشناسه بهش مراجعه کنه و سفارش ماشین مورد نظرش رو بده، یا اگر داره از اونجا بخره، از دیلرشیپ که اگر اتفاقی افتاد حداقل اون دیلرشیپ بدونه بهش کمک بکنه. شما قطعا در کانادا که هستی باید کم کم روابطت رو با مردم مختلف زیاد بکنی. شما حتما اینجا به یک مکانیک مطمئن باید دسترسی داشته باشی و بشناسی و اعتماد بهش داشته باشی، بنابراین باید بگردی یا اول از طریق یه دیلرشیپ با یه مکانیک آشنا بشی، کم کم کارهای ماشینتو بده ایشون انجام بده، چون بالاخره ماشین دست دوم سرویس قطعا نیاز داره. حالا ممکنه کاراشو قطعا دیلرشیپ اول انجام داده، ولی 6 ماه دیگه، 8 ماه دیگه، 10 ماه دیگه شما باید یه کاری رو انجام بدی که بهتره با کمک اون دوستان انجام بدی. صافکاری نیاز داری، شما حتما باید یه صافکار مطمئن بشناسی که حالا اینجا نوع صافکاریش با ایران فرق میکنه. برق کار ماشین مثلا شما نیاز داری، یکی دو تا نمایشگاه اتومبیل که با سیلز پرسنش بتونی رابطه احساسی و رابطه انسانی خوبی برقرار کنی نیاز داری داشته باشی. اینجا شما به یه آرایشگر، حالا خانوما یا آقایون فرق نمیکنه، به یه آرایشگر مورد اعتماد نیاز داری، بنابراین باید همیشه بگردی یکی رو پیدا کنی و بعد دیگه به اون ادامه بدی. شما به یه برقکار اینجا نیاز داری، خودت اجازه نداری بری دست به لوازم برقی خونه بزنی، چون اگه اتفاق بیفته و کل محل ازت میتونن شکایت بکنن، بنابراین باید یه برقکار بشناسی، یه لوله کش باید بشناسی. بنابراین اینا افرادی هستن که باید ما متاسفانه وقتی از یه کشوری به یه کشوری دیگه مراجعه میکنیم و مهاجرت میکنیم به این افراد نیاز داریم و باید تو لیست شماره تلفنامون یه همچین افرادی رو داشته باشیم. بنابراین مکانیک، صافکار، لوازم یدکی فروش، اینا مواردی هستند که به شما کمک میکنن ضرر کمتری در هنگام خرید اتومبیل و داشتن اتومبیل بکنید. اگر علاقه من بودید به این موضوعی که امروز من گفتم، لطف کنید برای من کامنت بذارید، پیام بذارید و بگید که با کدوم بخش از این صحبتهای امروز من موافقید. اگر تجربه ای تو این زمینه دارید بذارید زیر همین ویدیو که بقیه دوستانی که دارن میبینن استفاده بکنن، و اگر نکته ای رو در این زمینه براتون ابهام داره سوال بفرمایید که حتما در لایف های روزای بعد بهتون خواهم گفت. نکته آخر این که فردا با امید خدا در رابطه با یک موضوع بسیار بسیار مهم دیگه، در رابطه با خرید اتومبیل دست دوم میخوام صحبت بکنم، که علاوه بر این که بخش زیادی از پولتون رو براتون سیو میکنه، براتون یه سری مزایای جانبی هم داره که خیلی از افراد این موضوع رو نمیدونن و بعدا به درد سر میفتن. حتما لایو فردا رو از دست ندید. از این که این ویدیو رو برای سایر دوستانتون، دوستانی که به تازگی از ایران یا افغانستان به کانادا مهاجرت کردن میفرستید، من صمیمانه سپاسگزاری میکنم. به درد اون افراد میخوره، پول زیادی براشون سیو میکنه و کمکشون میکنه. صحبتهای امروز هم اینجا به پایان رسید. خیلی خیلی ممنون از اینکه منو ساپورت میکنید و پیامهای دلگرم کننده میدید. به امید دیدار مجدد شما، خدا نگهدارتون. خداحافظ.